سلام خدمت همه شما بیننده های ارجمند. انشالله که عافیت داشته باشین. شما را به دکترستان خوش آمدید میگم. دکترستان یعنی بزرگترین مرکز راهنمای طبی و دکتریابی در افغانستان. شما را به یکی دیگری از برنامه‌های دکترستان بسیار خوش آمدید میگم که امروز موضوع برنامه ما در ارتباط به نسای ولادی است که خوشبختانه مهمان برنامه ما دکتر صاحب نوریه رؤوفی ابراهیم خیل متخصص جراحی نسای ولادی با ما هستند. جناب دکتر صاحب، اولین سوال این است که شایع‌ترین بیماری‌های نسایی زنان چیست؟ شایع‌ترین بیماری‌های نسای ولادی که نسایی در نزد خانم‌ها که اکثرا به دکتر مراجعه می‌کنند، اینا شامل التهابات حوصلی، دردهای حوصلی، همچنان میتونه که افسردگی‌های بعد از ولادت باشه، انتانات قارچی در نزد خانم‌ها و از جمله معمول‌ترین بیماری‌های هستند که اینا به دکتر مراجعه می‌کنند. دکتر صاحب، علائم و نشانه های بارداری کدام ها است؟ علائم و نشانه های بارداری زیاد هستند که اگر ما به شکل مشخص بگوییم، اولین علائم یا نشانه بارداری انقطاع تحیض یا قطع شدن عادت ماهوار می باشه که خانم توجهش جلب میکنه که احتمال حاملگی در نزدشان موجود می باشه. بنان امی دلیل مراجعهشان در نزد دکتر است. بر علاوه از این تغییرات دیگه که در جریان حمل میایه و نشانه های از حاملگی می باشه، دلبدی و استفراغات زمان حاملگی که ایره هایپرمیسیس گراویداریوم هم یاد میکنن. بر علاوه از این تغییرات دیگه که در از نظر فیزیکی در نزد خانم ها نزدشان ایجاد میشه، تغییرات در سیستم ادراری در نزدشان موجود میشه که با تخرشیت، فرکانسی ادرار، نوک چوریا در پیششان موجود می باشه و بر علاوه از این حساسیت یا تغییرات در ثدیه خانم ها که به شکل درد، حساسیت و افراز کلسترول از ثدیه خانم هاست و تغییرات دیگه، علائم دیگه که در ظاهر بیمار به وجود میآید یا امی خانم به وجود میآید، میتونه که به شکل پرگنانسی ماسک یا کولاسما بگوییم که امو لکه های جلدی که به شکل شاپرک مانند در وجه خانم ظاهر میشه که نشانه یا علامت کمخونی است که به شکل ایره به نام کولاسما یا پرگنانسی ماسک یاد میکنن یا ماسک حاملگی یاد میشه. استرچ مارک یا اونمو خطوط جلدی است که به شکل نسواری رنگ در وجه، در بدنشان و همچنان در ناحیه ثدیه ها در نزد خانم ها دیده میشه و همچنان لینا نگرا یا مو خطوط قهوه‌ای رنگ که در روی بدن خانم قابل مشاهده می باشه. این از جمله علائم یا نشانه های حاملگی است و بالاخره باز مثبت شدن تست حاملگی ایره به شکل قطعی میسازه. بله دوستای عزیز، از این که تا لحظات پایانی برنامه با ما بودین سپاسگزاری میکنم. حالا شما دعوت میکنم کانال دکترستان رو سابسکرایب کرده زنگوله را فشار بدین تا از برنامه های آینده ای ما از همه اولتر شما با خبر شوین. برای پیدا کردن بهترین دکتر صاحبان، شفاخانه ها و دیگر مراکز طبی همین حالا به وبسایت دکترستان مراجعه کنید.